سلام، امیدوارم که خوب باشید. در این ویدیو به شهر اصفهان اومدیم تا در کنار شما از عمارت عالیقاپو بازدید کنیم. کاخ یا عمارت عالیقاپو در ظل غربی میدان نقش جهان اصفهان و مقابل مسجد شیخ لطف‌الله قرار داره و از زیباترین نمونه‌های معماری دوره صفویان به شمار میاد که بین سالهای 971 تا 977 هجری شمسی به دستور شاه عباس اول ساخته شد و 1800 متر مربع مساحت، 6 طبقه و 38 متر ارتفاع داره. شاه عباس اول صفوی به منظور نشون دادن قدرت و شکوه دولت خودش دستور ساخت عمارت عالیقاپو رو داد. جلسات مهم حکومتی، استقبال از مهمانان خارجی و مراسم دولتی در این کاخ برگزار می شدند و بالکن این عمارت محلی برای اتراق شاه عباس و اطرافیان او در زمان برگزاری مسابقات چوگان و اسب سواری در میدان نقش جهان و تماشای مسابقات بود. جالبه که بدونید ساخت عمارت عالیقاپو 100 سال طول کشیده و پایه‌گذاری بنا بیشتر در زمان شاه عباس اول و دوم و مرمت و تزیین این بنا در زمان پادشاهی شاه سلطان حسین صورت گرفته و شاعر مشهور و برجسته صاحب تبریزی هم در پایان بنای این تالار قصیده‌ای سروده و تقدیم به شاه عباس کرده که لازم به ذکر. قبلا ویدیویی از آرامگاه صاحب تبریزی هم تهیه کردیم که میتونید لینکش رو در قسمت توضیحات زیر همین ویدیو مشاهده کنید. اینجا دستینیشن آف پرشیاست و خوشحالم با یک ویدیوی دیگه در کنار شما هستم. در ادامه همراه ما باشید تا نگاه نزدیکتری به این بنای تاریخی داشته باشید. آره آفرین شروع میشه همون یه دونه خانم مصطفی Basur. Barak basur. الان فکر می‌کردم
همین الان تو گوگل سرچ کنید بنویسید نحوه ساخت مثلا قالیبافی. شرکت همون فیلم ها رو توی سایت ما این کار This is real. Real. Okay. One. 600 real. Εντάξει. Δηλαδή, ένα ευρώ και κάτι. و کنارش یک سری جایگاه‌هایی داره که شمع می‌ذاشتن برای بحث روشنایی و اون معماریش خاص‌تر و شکی‌تره چون خیلی مسئولیت‌هایی توش کار شده. خب بریم قسمت اتاق بالاتر. ولی چیزی که استفاده می‌شده، متریالی که استفاده می‌شده، نوع رنگ‌ها اینها از متریالی که توی طبیعت به دست می‌اومده. ما چه صورتی که بریم اونجا از مثلا نوع رنگ‌هایی که استفاده شده رو بیشتر توی نقاشی‌ها می‌بینید. باز یه شومینه و همون کلاه بود که بهتون گفتم. سرپا دست به سینه به صورت مؤدب و مرتب می‌ایستادن تا زمانی که اعلام بزرگ میشه چون زمانی که اون شخص خواسته بره و در نهایت اتاق‌ها فرق که بهتون گفتم و بعد از اینجا در نهایت هم قسمت بیرونی توی اتاق پادشاه رو
نه ما چیزیم نقش جهانی دست دادم آره اومد اینجا بس اینجا قشنگ میشه
خیلی قشنگ شد